100 دفعه بهت نگفتم خوشم نمیاد تو سالادم گوجه باشه؟ نمیفهمی اینو؟ یه جور میگه نگاه کافه بابام، من چه میگم؟ همینه که هست. جلو دوستت بلبل زبون شدی. من نیستم. خوش بگذره. دیگه هم به من زنگ نزن. چقدر قروفر داره. هم بهتر که رفت، حالا 10 بار استوریمو ریپلای زده بود. ببین نمیخواستم بهت بگم، خیلی دختره. ببند دهنتو. خودم بهش گفتم بهت ریپلای کنیم، می‌خواست بدون کتونیات از کجا گرفتی. نمیدونستم سرت گیج میره. دومه ما هنوز تو رابطه ایم. چرا یاد گرفتیم با کسی که کات میکنیم سری بعدشو میگیم؟ شاید اصلا آدم بده من باشه. چه تو رابطه چه بعد رابطه باید حرمت و طرفتو نگه دار. الانم 1 2 3. عزیزم ببخشید خیلی عصبی شدم. حالا از کافه بابات یه سالادمون نشه؟ بدون گوجه دیگه. آره. راستی نوید چند بار بهت دایرکت دادم، میخواستم ازت بپرسم کتونیاتو چند نمیخواد دیگه عزیزم. به من گفت از کجا گرفته. مگه نه؟